گاهن اتفاق میفته که ما یک عکسی رو داریم و نیاز به پرامپتش داریم و خب این اتفاق برای من خیلی میافتاد، چون حالا کارهای طراحی و اینا داشتیم، نیاز داشتم که یه وقتایی پرامپت داشته باشم که بتونم از اون نمونه چند تا مدل مختلف داشته باشم. عکس رو میدادم به چت جی پی تی و خب چت جی پی تی پرامپت‌های عجیب غریب میداد، اصلا کاراکتر عوض میشد یا حالا هر چیز دیگه، شکل و شمایلش و داستانش رو کلا میریخت به هم. برای همین یک هوش مصنوعی گشتیم و پیدا کردیم به اسم imagefx.com. بیاد بریم توی مانیتور ببینیم که چجوری کار میکنه و چه شکلیه. این سایت imagefx.com هست که حتما براتون توی دیسکریپشن میذارمش. خب بریم یکی یکی اینا رو تست بکنیم. حالا شما میتونید هم لاگین کنید هم میتونید لاگین نکنید، در هر صورت این کار خودشو انجام میده. اینپوت ایمیج، شما هم میتونید فایل عکستون رو اینجا آپلود بکنید، هم میتونید از طریق URLش اقدام بکنید. میام پایینتر، اینجا زبون در واقع اوتپوت لنگویجش، زبونش رو میتونید مشخص بکنید که با چه زبونی به شما خروجی بده، که خب انگلیسی بهترین زبان هست. و پرامپت تارگت داره، میگه که اون خروجی، اون پرامپتی که بهتون میدم رو میتونید از این هوش مصنوعی ها استفاده بکنید یا اینکه نه جای دیگه استفاده بکنید. جنرال ما میذاریمش. و سین استایلش هم اینه که استایلش چجوریه، پورتره هست، لندسکیپ، پروداکت آرتستیکه. اوکی. و از طریق ورد کاونت، اینجاش خیلی مهمه. ببینید حدوداً 150 کلمه به صورت میانگین بهتون میده. اگر بخواید یه پرامپت جمع و جور داشته باشید 50 کلمه‌ای بهتون میده و اگر دیتیل هم بخواید میتونید توی 300 کلمه این پرامپت رو تحویل بگیرید که حالا بستگی به خودتون داره. من حالا رندوم اینجا میذارم. بریم عکسمون رو بیاریم. من این عکس رو انتخاب میکنم. این عکس رو هم که میشناسید از طریق گوگل AI استودیو خروجی گرفتیم که ویدیوش اینجا هست، میتونید آموزش کاملش رو ببینید چقدر با کیفیت خروجی میگیره این لعنتی. اوکی، ما جنریت پرامپت رو میزنیم و اینجا ثبت میکنیم که خروجی رو به همون بده. اگه بده. اینجا بهمون میگه که بیاد بگید که شما ربات نیستی. بابا تو خودت رباتی، من عقده‌ایم، کثافت. تو خودت رباتی، من رباتم. اوکی، بهمون خروجی رو داد. میگه که این عکستون 16:9 هست با این حالا پیکسل، تایپش رو هم برامون مشخص کرده و توی 4 قسمت این داستان رو بهمون، این پرامپت رو در واقع بهمون داده. بیسیک، دیتیل، ادوانس و دیسکریپشن رو بهمون داده. ما میریم حالا این ادوانسش رو کپی میکنیم. این رو حالا همه جا میتونید ازش استفاده بکنید. چرا؟ چون ما اینجا جنرال زدیم. میتونید از طریق مثلا ایمیج افیکس، حالا بیایم اینجا ایمیج افیکس هم قبلا بهتون معرفی کردم، لینکش رو میذارم حتما ببینید. اینم خروجی های وحشتناکی میده. حتی یک من که لئوناردو بود دیگه همه میدونن یک من لئوناردوه، باز میتونه این با لئوناردو رقابت بکنه. ما اینجا کریت رو میزنیم و ابعادش هم که اصلا دیگه دست نمیزنیم و بریم ببینیم که خروجی چی بهمون میده. بله، من این رو جدا میکنم. ما یک همچین ورودی بهش دادیم و یک همچین خروجی به همون تحویل داده با این پرامپتی که برامون از طریق این عکس ساخته. تموم شد و رفت. یه مطلب دیگه، شما میدونستید که اگر چنل من رو سابسکرایب کنید، این دنیا و اون دنیا مورد عنایت که حالا نه مورد پاداش خدا قرار میگیرید. یعنی خدا بهتون پاداش میده اگر من رو ساب کنید. میتونید سابسکرایب کنید خودتون ببینید. شوخی میکنم. موفق باشید.